سلام، من حامد ایزدی هستم از کانال ایران دور دور. قصد دارم تو این کانال کلی جاهای دیدنی ایران رو به شما اشتراک بذارم. اگه دوست داری با ما همراه باشین سابسکرایب رو بزن و این دکمه زنگوله رو فعال بگو که از ویدیوهای بعدی ما مطلع بشی. خب قسمت ورودی نقش رستم هستیم. همونجور که مشاهده میکنید این قسمت صنایع دستی هست، محل استراحت و وسایلی که میتونید تهیه بکنید اینجا از آثار باستانی نقش رستم. حکاکی اسم به خط میخی و کافی شاپ اینا که محلهای استراحتی هست برای مسافرانی که تشریف میبرن. خب بریم با هم دیگه بلیط رو بگیریم، وارد نقش رستم بشیم. در خدمت این راهنمای مجرب هستیم امروز تا کلا به صورت حرفه‌ای برای ما نقش رستم رو توضیح بدن. خب بلیط هم تهیه کردیم برای هر نفر ایرانی 5 تومن و برای خارجی ها تقریبا حدود $3. میدونستی که نقش رستم برخلاف اسمش هیچ ربطی به خود رستم نداره؟ اگه نمیدونستی تا آخر این ویدیو همراه من باش تو کلی چیزای جالب برات بگم. خب در خدمت راهنمای مجرب آقای دشت‌پیما هستیم. امروز قراره کل نقش رستم رو به صورت حرفه‌ای برای ما توضیح بدن. که تخت جمشید ربطی به جمشید نداره، اینجا ربطی به رستم نداره. حالا یه زمانی کتاب شاهنامه رو میخوندن، میگفتن هر چه کاخ زیبا بوده سازندش جمشید شاه بوده. تخت جمشید رو رفت دادن به جمشیدی که از شاههای پیشدادیان، در صورتی که نام یونانیش پارسوپولیس. پارس یعنی مردم و سرزمین پارس، پولیس هم یعنی شهر، میشه شهر پارسیان. اینجا مربوط به نقش رستم نیست، اسمشو گذاشتن نقش رستم، در صورتی که یونانی‌ها به اینجا میگفتن نگروپولیس. نگرو کلمه یونانی هست که بیشتر تو علم پزشکی به کار میرفته، یعنی یه سلولی وقتی که نگروز میشده از بین میرفته میگفتن این سلول دیگه قابل رشد نیست. پلیس هم در کنارش به عنوان شهر خونده میشده، میشه شهر مردگان. حالا چرا اینجا رو بهش میگن نقش رستم؟ اون قسمتی که لوله بندی کردیم، یک آقای سوار اسبه، ایشون فکر میکردن این آقا رستمه، اون اسب تنومندش هم رخش یا نقش رستم، اینجا به عنوان نقش رستم قرار دادن، در صورتی که ایشون شاپور اول پسر اردشیر بنیانگذار سلسله ساسانیا هست که حدود 400 سال حکومت کردن. خب داریوش 36 سال حکومت میکنه. در سال 485 الی 86 قبل از میلاد با مرگ طبیعی از بین میره و کالبدشو میارن میزنن داخل این آرامگاه. این آرامگاه داریوش بزرگ هست و بعد از مرگ خودش پسرش خشایارشا که در حال مرمت هست پادشاه میشه و ایشون یک کاخی در تخت جمشید بنا میکنه به نام هدیش. ایشون 25 سال حکومت میکنه خشایارشا، بعد نوبت به اردشیرشاه پسر خشایارشا نوه داریوش بزرگ. خب آرامگاه خشایارشا در قسمت سایه کوه قرار گرفته. در تخت جمشید 2 آرامگاه داشتن. وقتی نگاه میکردید میبینید که این مردو جمشید مینامیدن و اینو تخت جمشید مینامیدن و نماینده هایی که زیر تخت رو گرفته بودن شاید یک روزی به نظر عامه مردم و مردمی که کتیبه ها رو نمیتونستن بخونن به عنوان برده شناخته میشدن، در صورتی که اینا برده نمیتونن باشن چون سلاح دارن. اینا 28 تن هستن که نماینده های 28 استان که تابع ایران بوده به عنوان نماد و تشییع جنازه و شب رستاخیز وارد این جایگاه شدن و ادای تشییع جنازه را به خود گرفتن. پس این شد خشایارشا، این شد ورکیانی، این شد آتش مقدس، این شد نمادی از خورشید و ماه و ستارگان. شیوه دفن هخامنشی‌ها که یک شادخت ایرانی رو ما روی این تصویر داریم به این شکل است. شادختی که 1.65 متر قد داره و یک قبری شبیه وان حمام ولی سنگ مرمر سفید و بسیار زیبا با تمام جواهراتی که دفن شده و 3 ظرف خوراکی که 2 ظرفش از
بهترین سنگای اون زمان از سنگ مرمرین سفید ساخته شده و یک بشقابی از طلا بوده که امروزه همکاران ما که در جاهای مختلف خاک اینو آزمایش کردن، داخل این شراب بوده، داخل این آب بوده، داخل این خوراکی متنوع. همکاران ما گذشته و امروز لگن این شادخت رو آزمایش کردن، متوجه شدن که این زانه کرده، یا شوهر داشته فرزند نداشته، یا مجرد بوده شادخت بوده. پس ما اینو به عنوان یک شادخت ایرانی معرفی میکنیم که در شوش خوزستان کشف شده و به این شکل هست. ما اینجا کتیبه‌ای رو داریم که دوره ساسانیه بوده، حدود 1711 سال قدمت این کتیبه هست که شاید این بانوی شیکپوش رو آناهیتا الهی‌آب نامیدن که در زمان ساسانی‌ها ایرانی‌ها مزداییست بودن، نمیتونستن که آناهیتا پرست باشن، چون قبل از کوروش ایرانی‌ها میترائیست و آناهیتا پرست بودن. پس ما در زمان ساسانی‌ها مزداییست بودیم، اون جرأت رو نداشتیم که خدا رو روی سنگ نگاره کنیم و بگیم این خدای ما هست، چون کرتیر معبد زرتشتی مخالف این مسئله بود. پس این در کتیبه هایی که کشف شده در منطقه دارا و بیشابور کازرون که ما اینو به صورت یک کار زیبا طراحی کردیم. این بانوی شیکپوش حلقه ای را داره به این آقا میده، در کتیبه های خودش اینو خود شاپور دخت معرفی میکنه، دخت شاپور دوم، و اینو آذرنرسی شوهر و عموزاده خودش معرفی میکنه، پسر شاپور اول. بین این گروه هم یک آقای کوچولویی هست که بین این بانو و آقا قرار داره که این همون بهرام گور زننده گورخر هست که کاخاشون در شهر فیروزآباد یا شهر اردشیرخوره فارس هست. بعد از سلسله اشکانی‌ها ساسانی‌ها روی کار اومدن و 600 تا 550 سال بعد از هخامنشی‌ها اومدن سلسله رو تشکیل دادن، دیگه که اون کتیبه های بالا رو نمیتونستن بخونن و کارهای زیباشون رو زیر آرامگاه انجام دادن. هرچی هم که نمیدونستن اون کی بوده ولی به اجدادشون وابسته بوده، میان کارهای نبرد جنگشون رو در زیر آرامگاه داریوش اول بنا میکنن. اون قسمتی که بالا هست بهرام دوم که تاج کروی شکل داره، نیزه رو کرده توی گردن اسب ولاریان سوم پادشاه روم باستان و از تو کتف پادشاه اومده بیرون که مغلوب شاه ایران شده. اگر خوب دقت بکنه زیر سم اسب شاه اون قسمت بالا مردی رو دمرو افتاده که یکی از بزرگان رومی هست که اسب پادشاه ما یعنی بهرام دوم در حال لگدمال کردنش هست. قسمت پایینی مردی رو زیر اون سم اسب فرمانده جنگ ما در حال لگدمال شدن است و یک گلاداتور رومی در حال نبرد با فرمانده جنگ ما است. پس این نگاره دوره ساسانی مربوط به بهرام دومی که از پادشاه‌های سلسله ساسانی است. آرامگاه داریوش اول پسر ویشتاس نوه آرشام داماد کوروش و وزیر جنگ کوروش که قسمت بالای این نبرد رو نشون میده. در ورودی آرامگاه به این شکل هست که یک راهروی 19 متر توی عرض این آرامگاه هست، 3 متر عرض راهرو هست و فضای داخلش 9 تا قبر داره و 125 متر مربع اندازه آپارتمان سخاوه فضای داخلش هست. قبر اول که توی دهلیز اول هست داریوش، بانو آتوسا، پارمیداس که همون آبجی داریوش هست، پدرش ویشتاس، مادرش رادگونه و آرتابرزن به اصطلاح برادر داریوش و گاوبارو که یک روزی پدر خانمش بوده و وزیر جنگش بوده و آیابارا سردار ماد و این آرامگاه قبر آخری مشخص نشده. 9 تا قبر در کنار 2 دهلیز رو داریم که تعبیه شده از زیبایی هایی که مثل جدول های خوبی رو تعبیه کردن که اگر بارون و برف و آب و چیزی چکه بکنه داخل آرامگاه آب داخل قبرها نره و صدمه وارد نکنه. خب یکی از دلایلی که اینها اینجا رو انتخاب کردن یکیش به خاطر سنگ بوده، سنگش آهکیه، سنگش سیلیس داره، همون سفت همون نرم هست و میتونه کارهای زیبا رو انجام بده. بعد به خاطری که به شهر استخر شهر تاریخی ما نزدیک بوده، به شهر پارسه که نزدیک ترک‌جمشید بوده و این قبرستان رو اینجا بنا میکنن. شخصی که سوار اسب شاپور پسر اردشیر نوه پاپک، پشت سرش کتیبه خط پارسی میانه هست که امروز بهش میگن خط پهلوی سازانی. گردنیوس که ایستاده دست رو در دست شاپور گذاشته به عنوان اسیر و ولاریان به عنوان یک وزیر عالی رتبه جنگ در برابرش زانو زده و اینجا نشون داده که در سال 236 میلادی
غربی ها در جلو ایرانی ها سر تعظیم فرو آوردند. خب پیروزی هرمزد ساسانی رو داریم که بین 4 تا 4.5 سال حکومت کرد و با یکی از فرماندهان عالی رتبه رومی در حال نبرد است. هرمزد ساسانی سوار بر اسب یک نیزه را در شکم مرد رومی انجام داده که با اسب نگونسار شده و سرعت اسب هم میشه از منگوله های زیبایی که به زین اسب شاه بسته شده فهمید. پشت سرش شخصی را میبینید که میله ای را در دست گرفته که احتمال میده اون میله همون درفش کاویانی باشه که این شخص پشت سر شاه سواره همراه شاه در حال نبرد در این جنگ هستن. پس اون قسمتی هم که حالات آویزون هست مثل قنداق تفنگ، این جای تیرکمان و خشاب تیرکمانش هست، چون به دشمن نزدیک شده با نیزه بلندی استفاده کرده که اون شاه را و اون فرمانده عالی مقام رومی را مغلوب خودش کرده. پس آرامگاه اردشیر یکم نام خانمش پانتا و نام دخترش فلمیرا یا پالمیرا که امروزه به زبان عبری و عربی همون المیرا خوانده میشه. این آرامگاه 3 تا قبر درونش هست که قبر اردشیر شاه است. در زمانی که ما شیشه ها رو عوض نکرده بودیم با عنوان ایشونو هرمزد اول معرفی میکردیم. بعدا یه سکه‌ای کشف شد که متوجه شدیم که این پیروزی شاپور دوم برادر شاپور اول پسر دوم اردشیر ساسانی نوه پاپک یا که پدر بزرگش همون بابک بوده. خب ما اینجا متوجه شدیم که این شاپور دوم با یه شاه محلی در حال نبرد است و این شاه محلی احتمال میده که شاید شورشی بوده باشه و شاید میخواسته قیامی ایجاد کنه که این شاه مغلوب خودش کرده. خب به آخر این ویدیو رسیدیم. امیدوارم که لذت برده باشید و استفاده کرده باشید. اگه دوست داشتید لایک، سابسکرایب رو بزن، این زنگوله رو هم فعال کن که از ویدیوهای بعدی ما مطلع بشی.